یخچال تو پر از نظریه، به من نگو که. امسال وضعیت نظری خیلی خوب نبود. 2 تا قیمه بیشتر نگرفت. میخوای باور کن؟ جون بابا. آقا جان سیاوش، تو رو باولفز یه دونه سوال منو جواب بده. خونه شما اونجا تترج هیئت میره، شیرین قاطق میدن، قیمه میدن، آب نخود میدن، تو یعنی هیچی نگرفتی؟ تو چشای من نگاه کن بگو نگرفتی. لا اله. جان ابراهیم بگم یه دونه آب نخود گرفتم برای همسایه مریضم. خب بعد اونجوری نگاه نکن انگار من دارم دروغ میگم. آخری اون شب من به تو زنگ زدم گفتم کجا هستی بیا بریم بچرخیم، تو چی گفتی؟ گفتی من سر دیگ نظری هم تا صبح دارم هم میزنم. این هم میزنم و چیکار کردی اینو بگو. مال من نبود که ابراهیم. ای تو داری مال دروغ همسایه‌مون میگی. بود. تو آخه کذابی، چی کذاب پسر. میدونی بچه ها به تو چی میگن؟ چی میگم؟ خفاش شبهای محرم. حداقل یه چیزی بگو با آدم بخوره دیگه. من خودم نظری بده هستم. بلا بیستر بخور نوش جونت، بخور بلا بیستر. شوخی کردم.